Assalamu alaikum everyone. Welcome to Voice of Hazara News. Please subscribe Voice of Hazara News and press the bell icon, turn on the notification so that you will receive videos and updates from Voice of Hazara News. حفظ مسافرين عاقبت خیریه همه مؤمنین هدایت جوانها بر محمد و اهل بیت محمد صلوات لا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم وبه نستعين وهو خير ناصر ومعين وصلى الله على سيدنا ونبينا أبي القاسم محمد صلى الله عليه وعلى أهل بيت الطيبين الطاهرين المعصومين المكرمين لا سيما بقية الله في الأرضين ولعنة الله على القوم الظالمين رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي قال الله تبارك وتعالى في مبرم خطابه وفي كتابه العظيم إنه بسم الله الرحمن الرحيم إنا أنزلناه في ليلة القدر وما أدراك ما ليلة القدر ليلة القدر خير من 1000 شهر تنزل الملائكة والروح فيها بإذن ربهم من كل أمر سلام هي حتى مطلع الفجر صدق الله العلي العظيم. انشاءالله که طاعات و عبادات همه مؤمنین به درگاه الهی قبول بگردد و انشاءالله یه شب زنده‌داری های ما را هم از جمع ما از همه شب زنده‌داران به وجه حسن قبول بفرماید. اسامی تک تکمون رو در لیست شب زنده‌داران واقعی قرار بدهد به برکت صلوات. خدا را شاکر هستیم که باز هم توفیق شد امسال زیر منبر سید الشهدا، زیر منبر اهل بیت، زیر منبر علی ابن ابی طالب علیه السلام و در این شب با فضیلت، در این ماه با برکت و ماه رحمت و ماه غفران الهی گرد هم آمده ایم و این شب با عظمت را احیا میکنیم. خیلی از عزیزانی بودن سالهای قبل در جمع ما بودن ولی امسال متاسفانه از زیر خروارهای خاک خوابیده. در آرمان و آرزوی اینه که ای کاش میتوانستم یک رکعت نماز بخونم، یک درود بفرستم، یک دعا بخوانم، یک صفحه از قرآن تلاوت نمایم. در این آرزو هستن اما نمیتوانند. چرا؟ چون زیر خروارهای خاکها خوابیده. یک صلوات مهدی پسند نثار شادی روح اون عزیزانی که سالهای قبل در این جمعیت بودن اما این سال زیر خروارهای خاک خوابیده، یک صلوات مهدی پسند عنایت فرمایید. شب قدر همونطوری که از فضائل و از منزلت این شب اگر بخواهیم صحبت بکنیم، یک سوره مشخص به یک سوره تمام
به نام این شب نازل گردیده همین کافیه در فضیلت شب قدر که خداوند متعال در این سوره فضیلت این شب را چنین بیان می‌فرماید: اینا انزلناه فی لیلة القدر، به درستی که من در شب قدر نازل کردم بر شما. چرا؟ قرآن را در آیه از قرآن صریحاً بیان می‌فرماید که ما در شب قدر برای شما اون کتاب را که انسانها را از گمراهی ها، از بدبختی ها نجات میدهد، به سوی خوشبختی ها و ارزش های زندگانی هدایت بکند، من این کتاب را در این شب نازل کردم. پس عزیزان، لیلة القدر در این آیه یعنی تعیین و یعنی مشخص نمودن تقدیر یک ساله. لیلة القدر یعنی شب تقدیر، شب اندازه‌گیری. این شب دقیقاً و این شب و شب 21 و 23 دقیقاً شبیه که برای یک سال ما و شما اندازه‌گیری می شود و تقدیر یک سال ما و شما همین 3 شب مشخص می گردد و نوشته می شود و آماده این که تا سال آینده تو میخواهید چی کاره می شوید و چی چیزها نصیبت می شود. این تقدیر را می نویسد. شب لیلة القدر در این آیه چند تا مطلب را می رسونه. اولین مطلب یعنی شب اندازه‌گیری. دومین مطلبی که این لیلة القدر میرساند نزول قرآن هست که خداوند میفرماید شهر رمضان الذی انزل فیه القرآن. این شهر رمضان، شهر یعنی ماه رمضان، ماهی اون چنانی که در این ماه من نازل کردم در شما قرآن را. خب کلمه انزله روشن میشه که در یک شبه قرآن نازل گردیده. حال این که در طی 23 سال بله به تدریج نازل شد. پس یک از نکته‌ای که لیلة القدر میرساند نزول قرآن هست. دلیل دیگر لیلة القدر یعنی افضلیت این شب را نشان میدهد. اینا انزلناه فی لیلة القدر و ما ادراک ما لیلة القدر. این شب قدره. میگه آیه دوم چی میگه؟ میفرماید و ما ادراک ما لیلة القدر. شما چی میدانید از شب قدر؟ شب قدر خبر نداره. شما میخواید شب قدر رو بدانید چیه؟ لیلة القدر خیر من الف شهر. ادامه آیه فضیلت این شب رو بیان میکند که لیلة القدر خیر من الف شهر. الف یعنی هزار، یعنی شب قدر با فضیلت از هزار شهر یعنی ماه. 1000 ماه اگر حساب بکنید چقدر میشه؟ 83 سال و چند ماه میشود. یک شب قدر فضیلتش چی اعماله؟ شما نگاه بکنید بعض اوقات ما بعضی روزها رو داریم میگیم که این روز با فضیلت مثل 27 به اثر منام 1000 روزه دیگه. بعد همیشه سوال میکنه آقا روزه 1000 روزه که مشهور شده دیگه. چرا؟ چون فضیلت دیگه، برکتی هم. بله خب چی در این ما در این شب فضیلت داره؟ امام باقر فرمود العمل الصالح فیها من الصلاة و الزکات و انواع الخیر خیر من العمل
في 1000 شهر لیس فیها لیلة القدر. صلوات بخوانید. آقا امام باقر می‌فرماید در این شب قدر عمل شایسته مثل نماز، مثل روزه، مثل زکات، مثل اعمالهای خیری دیگه بهتر هست از 1000 ماه دیگه که در اون شب قدر نباشد. دستگیری یک فقیر بهتر از 1000 ماه. کمک به یتیم بهتر از 82 سال و چند ماهه در یک شب قدر. روزه دادن به یک روزه‌دار بالاتر از این که تو مثل که 82 سال و چند ماه تو داری یک کسی روزه‌دار رو روزش افطار میکنه. خانه غریبی بی کسی که دستش گیره مریض افتاده تو بستر، اگر امشب بری در خانش در بزنی دستگیری بکنی بهتر از 82 ساله که تو دستگیری یک مسکین کردی. امشب اگر بیایی مسجد و امام بارگاه شب احیا بکنی بهتر از 72 سال شب زنده‌داری کردنه. اگر امشب تو قرآن تلاوت بکنی بهتر از 82 سال و چند ماه قرآن تلاوت کردنه. اگر امشب تو بیایی دعا بخوانی و استغفار بکنی و توبه بکنی بهتر از 82 سال و چند ماه عبادت کردن و استغفار کردن و دعا خواندنه. لیلة القدر خیر من 1000 شهر. هر عمل دیگر اگر باشد بالاتر از 82 سال و چند ماه عبادتش ثواب داره عزیزان. چرا؟ لیلة القدر خیر من 1000 شهر. چون تنزل، خیلی بیشتر بدانید، تنزل الملائکة والروح. این جمله رو عرض میکنم و التماس دعا. امشب نازل میشه، فرود میآید که ملائکه کجا میاد؟ کجا میاد؟ تنزل الملائکة والروح. روح یکی از بزرگترین ملک ها هست. تنزل الملائکة والروح فیها باذن ربهم. با اذن اجازه پروردگار میاد تو زمین. من کل امر سلام. میاد در زمین بر امام زمان نازل میشه. بر امام زمان می آید به ملاقات آقا. تمام اعمال و سرنوشت یک ساله ما به شما میره دست آقا. آقا اینه از اعمال و از تقدیرات یک ساله این بنده های خدا. آقا خدمت شما امشب شب یکی بنده های خدا آمده تقدیر یک سالش رو درست کنن. آیا چه تقدیره؟ آی پدران، آی برادران، آی مادران، آی خواهران، آیا امشب آمدی با دل پرکینه این مسجد نشستی تا سال دیگه پر از کینه یا آمدی با خیال تحقیر و تهمت و غیبت تا سال دیگه با همین خیال باقی میمانی؟ آمدی تا این که بین مردم فتنه و نفاق بیاندازی و تفرقه اندازی بکنی تا سال دیگه در همین بدبختی ها؟ آمدی 2 رکعت نماز بخوانی تا فلانی میگه عجب نماز خونه تا سال دیگه همینطور باقی میمانی؟ مثل یک بنده خدا آره نماز میخوانی. یکی دیگه آمد به چی نماز میخوانه؟ نماز خوابن تمام کرد. تو نماز من دیدی من روزه هم دارم. بله چیه؟ برای فخر فروشی آمدی؟ بدبختی اگر به این نیت اومدی چی میخوای امشب؟ چی میخوای امشب؟ مهمانتون بکنم به خاصه های موسی بن عمران علی نبینا علیهم و آله نشست یک صلوات بخونید. حضرت موسی بن عمران علی نبینا
نزدیکی با تو را میخوام با تو نزدیک شد. خداوند فرمود آی موسی نزدیکی به من برای کسیه که شب قدر بیدار باشد. میخوای با خدا نزدیک باشی؟ شب قدر بیدار باشد. حضرت موسی فرمود خدایا رحمت تو را میخوام. خدا فرمود رحمت من برای کسیه که در شب قدر بر بینوایان رحم بکند. رحمت خدا میخوای شامل حالشونه؟ امشب بر بینوایان بر مساکن رحم کن، یک دستگیری بکن. موسی فرمود خدایا عبور از صراط میخوام. خدا فرمود آن برای کسی که در شب قدر صدقه بدهد. این شب صدقه دادن دیگه. ببین از خود چه فضیلت‌هایی داره باشه سر جای خودش. یک منبر میخوام. رحمت خدا با صدقه دادن نصیب آدم میشه. حضرت موسی گفت خدایا بله عبور از صراط با صدقه. خدایا درختان و میوه‌های بهشتی را میخواهم. خدا گفت که خدا فرمود آن برای کسی که در شب قدر تسبیح بگوید. تسبیح چیه؟ تسبیح حضرت زهرا سلام الله علیها، تسبیح امیرالمؤمنین، ذکر در رکعت سوم و چهارم نماز، سبحان الله والحمد لله و لا اله الا الله والله اکبر. بزرگترین ذکر عزیزان من. سبحان الله سبحان الله سبحان الله بزرگترین ذکر عزیزان من. اللهم صل علی محمد و آل محمد ذکر عزیزان. خود ذکر همه اینا ذکره. سبحان ربی العظیم و بحمد ذکر، همش ذکر. قرآن میخواد ذکر، مناجات، دعاها. پس کسی که میخواد میوه‌های بهشتی رو شامل حالش میشه باید در این شب‌ها ذکر کنه. حضرت موسی گفت خدایا رهایی از آتش را میخواهم. خدا فرمود آن برای کسی که در شب قدر آمرزش میخواهد استغفار بکنه. چقدر گناه کردی؟ دستی از وجه زبانت چقدر مردم آزار دید، چقدر مردم سرش ظلم کردی، چقدر حق خوری کردی، چقدر مثلا فحش دادی، چقدر غیبت گفتی، چقدر تهمت زدی. همه این بدبختی ها میخوایی آمرزش پیدا کنی. از بدبختی ها چیه؟ امشب شبش. پس کسی که میخواد از آتش بله از آتش نجات پیدا بکنه پس این شب هم باید آمرزش بخواد و توبه کنه. گفت خدایا خرسندی تو را میخوام تو خوشنود باشی. فرمود خرسندی من برای کسی که در شب قدر 2 رکعت نماز بخونه. از اینا از جمله چیزهایی که در این شبها بسیار فضیلت دارد. از انا انزلناه فی لیلة القدر و ما ادراک ما لیلة القدر لیلة القدر خیر من 1000 شهر تنزل الملائکة والروح فیها بإذن ربهم من کل امر. پس این شبی سرنوشت سال 1 ساله ما شما. پس این شب رو با غنیمت بشمارید و استفاده بکنید. پس شب قدر یک سوال بعد اوقات جامعه سوال من آغاز شب قدر کدام شبه؟ این سوال شد در ذهن شما هم باشه. شب قدر از نگاه روایات و گفتار ائمه معصومین پوشیده هست. شب قدر علت پوشیده بودن شب قدر چیه؟ خدا چند چیزش رو مخفی کرده. یک از جمله چیه؟ استجابت دعا شده. استجابت دعا رو در بین دعاها مخفی کردن تا این که بنده خدا دعاها رو کوچک حساب نکنه. غضب خورده در گناه مخفی کردن تا اینکه بنده های خدا هیچ گناه را کوچک حساب نکنن. شاید همون گناه که اون کوچک حساب کرده در رو غضب خدا باید.
شاید اما دعا که مو کوچیک حساب کرده استجابت دعا اون نمرو دعا باشه، استجابت اون نمرو دعا باشه. پس شب قدر که مخفیه بین این سه شبها علتش اینه که یک از این شبها هم به قدر نباشد. پس شب قدر هر سه شب را از هر سه شب یک از این سه شب ها شب قدر هستند. سه شب را قرار داده تا یکی قدر هر سه شب یک برابر باشه، کسی به قدر حساب نبکنه. پس شب قدر احتمال زیاد داده به شب 21 و شب 23. إنا أنزلناه في ليلة القدر وما أدراك ما ليلة القدر ليلة القدر خير من ألف شهر تنزل الملائكة والروح فيها بإذن ربهم من كل أمر سلام. این ملائکه ها میاد در زمین، تمام بنده‌های خدا برای تمام شیعیان ایدر کربلا که این شبها برای کسانی که این شبها را زنده داری مونن احیا مونن بنده تا حتی مطلع فجر تا طلوع فجر استغفار مونن، توبه مونن. پس این شب بسیار بافضیلت، انشاءالله که از دست ندهیم. باشه خداوند منان در این سه شب توفیق خوب استفاده کردن را، توفیق شبهای سرنوشت سال در همه ما و شما عنایت بفرمایید به برکت صلوات. عزیزان، شب 19 قدر شبیه که